اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. هل اتاک حدیث الغاشیه؟ ای پیامبر، آیا خبر غاشیه به تو رسیده است؟ وجوه یومئذ خاشعه، چهره‌هایی در آن روز خار و ذلیل خواهند بود. عاملة ناصبه، در دنیا پیوسته تلاش کرده و خسته شده و چون در راه حق نبوده نتیجه ای ندیده اند. تصلی نارا حامیه، در آتش سوزان درآیند. تسقى من عین آنیه، از چشمه بسیار داغ به آنها نوشانده می شود. لیس لهم طعام الا من ضریع، طعامی جز از ضریع ندارند. لا یسمن ولا یغنی من جوع، که نه آنها را فربه کند و نه دفع گرسنگی نماید. وجوه یومئذ ناعمه، و چهره‌هایی در آن روز شاداب و تازه باشند. لسعیها راضیه، و از سعی و تلاش خود خوشنودند. فی جنت عالیه، در بهشت برین هستند. لا تسمع فیها لاغیه، در آن هیچ سخن بیهوده ای نمی شنوند. فیها عین جاریه، در آن چشمه های آب روان باشد. فیها سرر مرفوعه، در آن تخت های زیبای بلند پایه است. و اکواب موضوعه، و جام هایی که در کنار چشمه ها نهاده شده. و نمارق مصفوفه، و پشتی ها بالش های منظم چیده شده. و زرابی مبثوثه، و نیز فرش های گرانبها گسترده شده است. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، آیا کافران به شتر نمی نگرند که چگونه آفریده شده است؟ و الى السماء كيف رفعت، و به آسمان نمی نگرند که چگونه برافراشته شده است؟ و الى الجبال كيف نصبت، و به کوه ها نگاه نمی کنند که چگونه محکم بر زمین نصب شده است. و الى الارض كيف سطحت، و به زمین نمی نگرند که چگونه گسترده شده است. فذكر انما انت مذكر، پس ای پیامبر پند بده که تو تنها پند دهنده ای. لست عليهم بمسيطر، تو بر آنها مسلط و چیره نیستی که بر ایمان مجبورشان کنی. الا من تولى وكفر، مگر کسی که روی گرداند کافر شود. فيعذبه الله العذاب الأكبر، پس خداوند با عذاب بزرگ او را عذاب می کند. إن إلینا ایابهم، همانا بازگشت آنها به سوی ماست. ثم إن علینا حسابهم، سپس بیگمان حسابشان نیز با ماست.